मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे خاله این چه جوری اتفاق افتاد؟ آه شما منو گرفت آه شما منو گرفت خاله اینی دختر خیلی خوبیه اگه ممکنه بهش بگین منو ببخشه تو پاشو من ببرمت بیمارستان. نه خیر خاله من دیگه رفتنیم اگه ممکنه اگه قاتل منو کیه؟ کی باهات این کارو کرده؟ ویکی حرف بزن. ویکی حرف بزن. نه ویکی حرف بزن. الو تو کجایی؟ شما؟ اینقدر زود فراموش کردی؟ تمنا هستم. تو باز از من چی میخوای؟ تو اصلا چیزی نداری که من ازت بخوام. من فقط میپرسم که کجایی؟ به تو چه ربطی داره؟ آها پس تو عمدن این کارا رو میکنی نه؟ تا که بعد رفتنت عملی به خاطرت نگران بشه. پس حسنا این از سوء تفاهم توه، چون اون با من خیلی خوشحاله. من اصلا همچین توهمی ندارم و این خوشحالیت مبارکت باشه. باور کن حسنا، وقتی اینجوری میبینمت خیلی غمگین میشم. ولی خب چی کار کنم؟ چون علی فقط حق منه. هیچ وقت نمیتونم این حق رو بهت بدم. اونی که بیشتر از همه بهش اعتماد داشتم به هم خیانت کرد و فریبم داد. پس از تو چه گله‌ای داشته باشم؟ آره، ولی از یه چیزی واقعا افسوس میخورم. اگه از من همه خوشحالیمو میخواستی، من با لب پر از خنده بهت میدادم. فقط اینو بدون که خدا خواهری مثل تو رو نصیب هیچ کس نکنه و هیچ خواهری با خواهرش همچین کاری نکنه. حسنا، تو جنگ و محبت همه چی جایزه. اول اینکه من اگه جای تو بودم هیچ وقت با عشق خواهرم ازدواج نمی کردم. و دوم اینکه من اصلا اون دختر رو خونم نمی آوردم که شوهرم یه زمانی عاشقش بوده. ولی نه، تو خیلی دوست داشتی که به من کمک کنی. به هر
هر حال من الان واسه این بهت زنگ زدم که علی رو دیگه فراموش کنی. فهمیدی؟ این چیزا رو خودش نمیتونست بهت بگه، واسه همین من بهت زنگ زدم. اون حتی نمیخواد بهت فکر کنه، واسه همین بهتره که اصلا بهش زنگ نزنی، چون اصلا من نمیذارم بهت فکر کنه، چون اون با من خیلی خوشحاله. پس نبینم که بهش زنگ بزنی. و اگه هم کمکی هم خواستی به خودم بگو. باش عزیزم. من نه به کمک تو نه اون علیت نیاز دارم، فهمیدی؟ چی کار کنم؟ تا کی باره رو دوش انی باشم؟ عمه که چشم دیدن منو نداره، انیم اون بیچاره تا کی خرج منو بده؟ وضعیت مالی خودشون خیلی خوب نیست، باید کار پیدا کنم. من تا کی به فکر آبرو و مقام علی باشم؟ اون منو فراموش کرده، پس منم باید واسه زندگیم یه کاری کنم. علی خوشش بیاد یا بدش بیاد، من دیگه به روش خودم باید زندگیمو پیش ببرم. آخه این حسنا کجاست؟ کجا باید دنبالش بگردم؟ کجا میتونه رفته باشه؟ نکنه چیزیش شده. نه اون هیچیش نشده. چی کار باید بکنم؟ من با تو حرف نمیزنم. امروز جواب همه این سوالامو از مینا میخوام. تو الان و همین لحظه اینو از این خونه بنداز بیرون. تو تا حالا فکر کردی که من چقدر دارم اذیت میشم؟ تو نصف شب بیدار میشی و پیش این میری. تو چی فکر کردی؟ این که من هیچی نمیدونم؟ علی، تو که از خیانت متنفر بودی، ولی چطور تونستی به من خیانت کنی؟ آبروی منو که جلوی همه بردی. منم دن این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم.
عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. علی به حسنا زنگ زده. یعنی این دوتا با هم در تماسن. یعنی باید با علی حرف بزنم. نه، الان همین جوریشم ازم خیلی دوری میکنه. من فعلا باید با محبت دلشو به دست بیارم. نباید از حسنا حرفی بزنم. برای به دست آوردن دل علی من هر کاری که لازم باشه انجام میدم. چی کار میکنی حسنا؟ هیچی، دارم دنبال کار میگردم. تو چرا نگرانی حسنا؟ من مطمئنم علی خیلی زود اشتباهشو میفهمه و حتما میاد دنبالت. اینی لطفاً، من نمیخوام دیگه با توهم زندگی کنم. باید خودم برای زندگیم یه کاری کنم. باشه، درسته، هر جور خودت صلاح میدونی. راستی مامان کجاست؟ احتمالا خونه است، برو ببین. نه، خونه نیست. خونه نیست؟ پس کجاست؟ نمیدونم، من فکر کردم تو میدونی، واسه همین ازت پرسیدم. حتما واسه کاری رفته. این موقع چه کاری میتونه باشه؟ به علاوه مامان هیچ وقت بدون خبر دادن به من جایی نمیره. همین چند لحظه پیش که اینجا بود. حتما خرید رفته. شاید، ممکنه. وای خدای من گوشیمم جا گذاشتم. تا که اینجوری پیش میره. من واسه این حسنا رو از خونه بیرون انداختم که من و علی هنوزم از هم دور باشیم. من باید از بیلو طلاق بگیرم. دیگه نباید دیر کنم. الان حسنا به من نیاز داره. یه بار که با هم ازدواج کنیم، بعدش من حسنا رو واسه همیشه از زندگی علی بیرون میندازم. برای همیشه. من برای چیزی بیارم؟ گرسنه نشدی؟ نه، بذار مامان بیاد، با اون غذا میخوریم. چت شده اینی؟ نگران نباش. چطوری نگران نباشم؟ مامان هیچ وقت اینقدر دیر نمی‌کرد. تو بهش زنگ زدی؟ آره، ولی گوشیش خاموش بود.
من که خیلی میترسم نکنه مامان توی درد سری افتاده. ای بابا هیچی نمیشه، نگران نباش. تو ساعتو دیدی؟ 11 شده. نمیدونم کجا رفته. نکنه پیش علی رفته باشه. پیش اون چرا بره؟ پس کجا میتونه بره؟ حسنا دلم داره شور میزنه. نکنه مامان چیزی شده. از این حرفا نزن، اون هیچیش نمیشه. احتمالا تو ترافیک مونده. میاد، نگران نباش. آروم باش. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. داداش چی کار میکنی؟ چیزی نیست، داشتم روی پرونده کار میکردم. تو بگو چه خبر؟ این یعنی شما حرف پدر بزرگ رو قبول کردی؟ آره پسر، دارم تلاشمو میکنم ببینم کی موفق میشم. بگو ببینم اون دختره رو تونستی ببینی؟ منظورتون اینیه؟ عجب، پس اسمش اینیه. اسمش که قشنگه. داداش چیه؟ جواب سوالمو درست بده. تونستی باش حرف بزنی؟ حرف خاصی نزدیم، خیلی سرسخته. هر دوتامون توی یه وضعیتیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگه واقعا تصمیم جدیه با بابا بزرگ حرف میزنم بریم خونهشون خواستگاری. نه داداش فعلا زوده، بعدشم من حتی مطمئن نیستم که از من خوشش میاد یا نه. ایول، داداش کوچیکم عاقل شده. بالاخره درس خوندن تو خارج یه فایده‌ای هم داشته. داداش پدر بزرگ پیداش نیست. بابا بزرگ احتمالا خوابیده. در ضمن تو هم دیگه برو استراحت کن، فردا باید بری شرکت. باید بخوابی تا فردا خوابت نبره. داداش شما هم برین استراحت کنین دیگه. من یکم کار دارم، بعدن میرم میخوابم. باشه پس فردا میبینمتون. باشه، شب بخیر. کجا بودین؟ عمه کجا بودین؟ چتون شده؟ شما حالتون خوبه مامان؟ مامان دارم ازتون میپرسم چتون شده؟ هیچی. اما کجا بودین؟ کار مهمی داشتم. این موقع چه کاری داشتین؟ من رفته بودم خرید. کجا میری؟ من خوابم میاد. حسنا مامان چه شده؟ این چه حال روزی بود که داشت؟ چت شده شهریار. حسنا ذره‌ای هم به علاقه نداره و اون وقت تویی که مثل دیوونه ها دنبالش میری. ولی اینم ممکنه که اون احساساتشو ازت داره پنهون میکنه. اما نه خیر، تو عشق اما
وجود نداره. عشق عشقه و من انقدر بهش عشق میدم که مجبور بشه منو دوست هم داشته باشه. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. به چی فکر میکنی؟ حسنا، تو یه چیزی رو حس نکردی؟ چی؟ ماما خیلی آشفته به نظر میرسید، نه؟ آره منم حس کردم، ولی من برای این به چیزی نگفتم که نگران نشی. این یعنی شک من درست بوده. خب چرا نمیری ازش بپرسی که کجا بوده؟ جلوی تو ازش نپرسیدم، ولی نمیدونم چرا فکر میکنم یه چیزی رو قایم میکنه. آره یه چیزی هست، انگار خیلی ترسیده بود، ولی میتونی ازش بپرسی. چطوری بپرسم؟ اون در اتاقو قفل کرده، خیلی عجیب رفتار میکنه. به نظر من که یه چیزی قایم میکنه. فردا ازش بپرس. درسته، ولی حداقل حدس بزنیم که مامان تا این موقع شب کجا بوده و چرا آشفته برگشته خونه. تو قبول کنی یا نه، به نظرم یه اتفاقی افتاده. نیازی نیست فکرای الکی کنی، فردا ازش بپرس. مگه چه اتفاقی میتونه بیفته؟ بیرون هوا گرمه، حتما گرما زده شده. تو هم فکرای الکی رو بذار کنار. شاید تو درست میگی. دیر شده، برو بخواب. ولی تو نمیخوابی؟ یه ذره کارم مونده انجامش بدم میخوابم. پس من برات یه قهوه خوشمزه درست میکنم. پیشنهاد بدی نیست، پس برو.
تمنا بارداره، ولی آخه این چطور ممکنه؟ یعنی تا این حد پیش رفته؟ بیلو دیگه این دختر رو ول کن، اون لیاقت تو نداره. ولی منم انتقاممو میگیرم. یه درس درست حسابی باید به تمنا بدم. خب که چی؟ دیگه برام مهم نیست. من از این تمنا انتقام بی‌آبرو شدنمو حتما میگیرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. حسنا زنگ زده. الو. الو، من حسنا هستم. شما واقعا خودتون به من زنگ زدین یا اشتباه گرفتین خانم؟ من میدونم آقا شهریار که رفتارم خیلی باهاتون بد بود. بله بد بود، ولی من خیلی بهم بر نخورد. آها، از شما یه چیزی میخوام بپرسم. خب بپرسین. شما ازدواج کردین؟ حسنا، تو واسه پرسیدن این حرف بهم زنگ زدی؟ من شوخی نمی کنم. خب منم شوخی ندارم. نکنه شما دختری مد نظر داری؟ آره دارم. واقعا؟ آره. اما من واسه خودم دختر انتخاب کردم. واقعا؟ شما نمیپرسین که اون دختر کیه؟ دیگه وقتی یکی انتخاب کردین پرسیدنش فایده نداره. من دیگه قطع میکنم. خداحافظ. حسنا، حداقل میپرسیدی. مگه به غیر از تو دختری وجود داره؟ حسنا خانم، شما فقط مال من، فقط من. حالا من به عمه چی بگم؟ اون به حرفم اعتماد نمیکنه. فکر میکنه از قصد نمیخوام اینی با شهریار ازدواج کنه. خدایا بهم کمک کن. بله. چی شده بابا بزرگ؟ حالتون خوب به نظر نمیرسه. آره پسرم، از دیشب تب دارم. بابا بزرگ چرا به من چیزی نگفتی؟ گفتن چه فایده ای داشت؟ دارو که خوردم. آخه چند بار بهتون گفتم که مراقب خودتون باشین. حالتون رو ببینین. شما هستید که مواظب حالم باشی. امروز یه کاری بکن. برو به دفتر من. دفتر شما؟ آره، رو میزم 2-3 پرونده است. اونا رو بخون. باید خودم میرفتم اما حالا خوب نیست. بابا بزرگ، این چه حرفی میزنین؟ قبول دارم که پسرتون مثل خودتون با استعداد نیست، ولی اونقدرام بی استعداد نیستم. پسرم، اگه از چشم من ببینی اون وقت میفهمی که چقدر استعداد داری. خودتو بی استعداد ندون. من مطمئنم که یه روز وکیل خیلی بزرگی میشی پسرم. من بهت اعتماد دارم. گاهی اوقات همین اعتمادتونه که منو ضعیفم میکنه. ضعیف نباش. من فقط همین خواسته رو دارم که تو زندگیم یه بار تو رو توی مقام بالا ببینم.
بعد با آرامش از این دنیا برم. این چه حرفیه که میزنین؟ مگه ما به غیر از شما کیو داریم؟ بهم قول بدین که دیگه از این حرفا نمیزنین، وگرنه بد جوری بینمون به هم میخوره. باشه دیگه، این حرفو نمیزنم. خیلی خوب دیگه، من باید برم سر کارم. به خادم میگم حواسش بهتون باشه که از تختتون نرید پایین. قول بدین که استراحت میکنین. قول. مطمئن؟ مطمئن باش. خوبه. پس فعلت. بابا بزرگت نیستم اگه تو رو صندلی خودم ننشونم. علی تو چت شده آخه؟ همیشه آروم و ساکتی. اون علی قدیم کجا رفته؟ یعنی فقط حسنا برات همه چی بود؟ پس من چیم؟ منم به خاطر تو همه چیمو ول کردم. من ارزشی ندارم؟ دیگه مقایسه کردن خودت با حسنا رو تمومش کن. اون از زندگیمون رفت. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.